بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله نحمده و نستعینه و نستغفره و نعوذ بالله من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا. من یهده الله فلا مضل له و من یضلل فلا هادی له و اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله صلی الله علیه و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، دوستان و سروران بسیار گرامی، همچنان در سلسله درس‌های عقیده اسلامی در خدمت شما هستیم. در یک تقسیم بندی اولیه خدمتتون عرض کردیم که ایمان 6 تا رکن دارد. درباره 5 رکن اول ایمان خدمت شما به تفصیل صحبت کردیم و امروز درباره رکن 6 ایمان، یعنی ایمان به قضا و قدر، در خدمت شما هستیم. گفتیم که 6 تا رکن ایمان رو از حدیث رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، معروف به حدیث جبریل امین علیه السلام که عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه در صحیح مسلم روایت میکند استدلال میکنیم و گفتیم که عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه میگوید روزی خدمت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نشسته بودیم که مردی ناشناخته خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اومد، سوالاتی را مطرح نمود و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم جوابهایی رو ایراد فرمودند. بعد از اینکه این مرد برگشت، رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمود: آیا میدانید این مرد کیست؟ صحابه عرض کردند: خیر، خدا و رسولش بهتر میدانند. رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: هذا جبریل اتی لیعلمکم دینکم. این جبریل بود، اومده بود تا دین شما را به شما آموزش دهد و به شما بیاموزد. یکی از سوالاتی که جبریل امین علیه السلام مطرح فرمود این بود که فرمود: مل ایمان، ایمان چیست؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در جوابشون فرمودند: الایمان ان تؤمن بالله و ملائکته و کتبه و رسله و الیوم الاخر و القدر خیره و شره. ایمان عبارت از این است که شما به خدا، فرشتگان خدا، پیامبران خدا، کتابهای آسمانی، روز آخرت و تقدیر و سرنوشت الهی ایمان داشته باشید. و این گونه برای ایمان رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 6 تا رکن را بیان نمودند و ما درباره ارکان دیگر در جلسات گذشته صحبت کردیم. امروز درباره آخرین رکن ایمان و اون ایمان به قضا و قدر الهی سخن خواهیم گفت. اولا درباره تعریف قضا و قدر صحبت بکنیم. بگیم قضا و قدر در لغت به معنی چیست و در اصطلاح شرعی وقتی که ما صحبت از قضا و قدر میکنیم چه معنی و مفهومی رو از قضا و قدر در ذهن داریم. وقتی که ما در لغت میگیم قدرش شه، یعنی این چیز رو اندازه گیری کردیم، یعنی این چیز را به اندازه معینی ارائه کردیم و اندازه معینی از این چیز در نظر داریم. و وقتی که در لغت میگیم قضا، صحبت از قضا میکنیم، یعنی فیصله کردن، یعنی فیصله قطعی کردن روی یک چیزی. قاضی رو هم به همین خاطر قاضی میگن که در امور فیصله مینماید و فیصله قطعی مینماید. و وقتی که در اصطلاح شرعی صحبت از قضا و قدر میکنیم، علما قدر رو تعریف کردن، گفتن وقتی که ما میگیم قدر، یا در فارسی وقتی که ما میگیم تقدیر الهی، معنیش همون علم خداوند عزوجل نسبت به آینده مخلوقات هست. یعنی وقتی که ما میگیم تقدیر الهی این چنین بود، یعنی علم خداوند عزوجل نسبت به حادثه خاص و نسبت به جریان خاصی چنین رفته است. به عبارتی دیگر، اونجایی که ما میگیم تقدیر و قدر الهی، در واقع همان علم خداوند و شناخت خداوند نسبت به مخلوقات و نسبت به آینده مخلوقات مد نظر ماست. پس قدر الهی مساوی با علم قدیم و علم ازلی خداوند عزوجل نسبت به مخلوقات هست. و اونجایی که ما میگیم قضا،
مرادمون این هست وقتی که ما میگیم قضای الهی، مرادمون این هست که اون چه که در دنیا ایجاد میشود و آنچه که در دنیا اتفاق میافتاد در واقع تنفیذ و اجرای علم الهی است. اون چه در دنیا اتفاق میافتد، هر چیز کوچک و بزرگ، صغیره و کبیره ای که در دنیا اتفاق میافتد، کارهایی رو که انسانها انجام میدهند و اعمال و حرکاتی که از سایر مخلوقات سر میزند، بر اساس این تنفیذ علم الهی و تنفیذ شناخت خداوند عزوجل از جهان و از هستی و از آینده هست. در نتیجه ما میگیم قضای الهی تعلق گرفت، یعنی علم ازلی و قدیم الهی در دنیا متحقق گردید. پس وقتی که ما میگیم قدر، قضا و قدر الهی، یعنی اون چیزی که خداوند در علم گذشته و ازلی و قدیمش مقدر نموده است و مشخص نموده است و بعد از مدتی در روی زمین به اون شکلی که در علم خداوند عزوجل هستن اتفاق میافتد. یا به عبارت دیگر، اگر یک تعریف کلی از قضا و قدر الهی یا از تقدیر الهی ارائه بدیم، میگیم که قضا و قدر الهی عبارت هست از یک نظام استوار و محکم که خداوند عزوجل دنیا را بر اساس آن پایه‌گذاری نموده است. یا به عبارت دیگر، قوانین و سنت‌های حاکم خداوند عزوجل بر هستی و بر جهان عبارت از همون قضا و قدر الهی است. این است که و خداوند در دنیا قوانینی گذاشته است و سنت‌هایی گذاشته است و اسباب و مسبب‌هایی گذاشته است که اگر سبب فراهم شود مسبب فراهم می شود. به عنوان مثال، خداوند در دنیا هم قوانین اجتماعی گذاشته و هم قوانین انفرادی و هم قوانین طبیعی گذاشته است. به عنوان مثال، آتش طبیعتش سوزاندن هست، هر کجا آتش ظاهر شود می سوزاند، مگر اینکه در موردی استثناء باشد، مثل اینکه برای ابراهیم علیه السلام خداوند این استثناء رو قائل شد که وقتی که آتش رو ابراهیم علیه السلام رو در آتش انداختن نسوزاند. ولی این قانون نیست، این استثناء است. قانون این است، سنت الهی این است که وقتی که آتش به چیزی برسد می سوزاند. یا کارد وقتی که به جایی بمالن میبرد، مگر اینکه استثنایی وجود داشته باشد. چنانچه برای حلقوم اسماعیل علیه السلام این استثناء اعمال شد. پس به هر حال وقتی ما میگیم قضا و قدر الهی، به عبارت دیگر و تعریف دیگری که علما ازش کردن، یعنی سنت ها و قوانین حاکم خداوند در روی زمین و اون سبب هایی رو که خداوند برای ایجاد مسبب ها و مسائل مختلف کار گذاشته است. آیات مختلفی به علاوه احادیث مختلف درباره قضا و قدر الهی هستند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم امتش را در احادیث مختلفی راهنمایی کردند و فرمودند اون چه که در روی زمین اتفاق میافتد و اون چیزی که در دنیا اتفاق میافتد خارج از قضا و قدر الهی نیست. در آیات مختلفی هم خداوند عزوجل به ما معرفی کرده که اون چیزی که در دنیا اتفاق میفته بر اساس قضا و قدر الهی است. این است که قرآن کریم میفرماید و کل شیء عنده بمقدار، هر چیز نزد خداوند مقدار و اندازه‌اش مشخص هست. هر حادثه‌ای که اتفاق میفته، هر جریانی که اتفاق میافتد، هر اون چیزی که در روی زمین میشود نزد خداوند عزوجل مشخص است. در آیه دیگر میفرماید و ان من شیء الا عندنا خزائنه و ما ننزله الا بقدر معلوم، هیچ چیزی وجود ندارد مگر این که خزانه و معدن اون چیزها نزد ما وجود دارد و ازش به اندازه مشخصی ما فرود میاریم. یعنی اون چیزی که در زمین اتفاق میافتد اندازهش مشخص و معین هست و دست خداوند عزوجل هست. در آیه دیگر میفرماید انا کل شیء خلقناه بقدر، هر چیزی رو ما به اندازه مشخص و معلومی خلق کردیم و آفریدیم. خلاصه این آیات این است که این آیات میگن اون چیزی که در روی زمین اتفاق میافتد در تقدیر الهی است و اندازهش رو و نوعیت و کیفیتش رو همه چیز رو خدا مشخص کرده و در علم الهی اینها وجود دارند. اینی که وقتی که ما صحبت از تقدیر میکنیم میگیم یعنی اون چیزی که خدا معین کرده، اون چیزی که خداوند در علم ازلیش مشخص کرده. و قرآن کریم در این مورد میفرماید قل ان الامر كله لله،
بگو همه چیز از آن خداست. هر اون چیزی که در روی زمین هست، هر اون چیزی که اتفاق میافتد از آن الله هست. و الیه یرجع الامر کله، هر چیزی هست، همه کارها، همه امور به سوی خدا برمیگردن. مرجع خداوند عزوجل هست، اون چیزی که اتفاق میفته به خدا برمیگرده. فسبحان الذی بیده ملکوت کل شیء، پاک است اون ذاتی که